اگه از غذاهای تکراری خسته شدی حتما این سری مرغ تو این مدلی بپز که هم خوشمزه است هم عطر و طعم جدید داره و مناسب مهمونی است. سلام، به کانال ما خوش اومدین. اول مرغامون رو داخل روغن سرخ میکنیم. 5 تا پیاز داریم. پیازامون رو به صورت خلالی خرد میکنیم. از کدوم شهر کشور ما رو دنبال میکنید؟ خوشحال میشیم برامون بنویسید از کجا ما رو همراهی میکنید. یه سر به مرغامون میزنیم. مرغامون سرخ شده، برمیگردونیم تا طرف دیگه‌اش خوب بپزه. وقتی خوب سرخ شد، مرغامون رو از تابه در میاریم. حالا پیازامون رو تو همون تابه سرخ میکنیم. یه پیاز داغ درست میکنیم. دوستان لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید. خوشحال میشیم با لایکاتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. یه حب سیر ریز خورد میکنیم. سیر یه عطر و طعم خوبی به غذامون میده. حالا یکم پیازامون رو مخلوط میکنیم. سیرا به پیازامون اضافه میکنیم. بریم سراغ ادویه هامون. فلفل قرمز، فلفل سیاه، دارچین و نمک. مخلوط میکنیم. مرغای سرخ شده‌مون رو روی پیاز داغ میچینیم. حالا 5 قاشق سس مایونز با زعفران دم شده و کمی آب رقیق میکنیم. من از عصاره زعفرون استفاده کردم. سسمون رو به مرغا میزنیم. حالا کمی آب لیمو ترش به غذامون میزنیم و خوب مخلوطش میکنیم. درب تابمون رو میذاریم تا مرغامون حسابی بپزه. در نهایت این مرغ خوشمزه و خوش‌طعم داریم. این مرغ رو درست کن و لذت ببر. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشین.